خب بچه اینجا این با پارت سوم فرق بین دید اظهارا با حیوانات، ویدیویی که خیلی از بچه‌ها دوست دارم. بریم ببینیم این پارت چی داره، چی پخته برام. اوکی پیجن، برو بریم. اینطوری زوم میبینن؟ یعنی منظور همیشه اینطوری زومه یا میتونن زوم اوت زوم این کنن؟ خب اینطوری اذیت میشن دیگه. برو بریم زنبور. 100% فروت سرخ و اینا دارن دیگه. یادم رفت فروت سرخ که فراوانش نمیدونم، ولی آره دیگه با اون شهدو پیدا میکنن. داگ برو بریم. خیلی منتظرم. ولی کم رنگه تا اونجا که آره خیلی رنگا کمه آجی، خیلی چیزا مثل همون اسکورپیون بود فکر کنم. مایس بلو. آقا دقت کردی همه اینا بلور میبینم؟ بریم پارتا قبلی اون نگاه کن، همه‌شون بلور میبینم بنده خدا. آجی شاید چیز ببینن لاتس میندازی رو ویدیو کالر گریدینگ کردنی، اونطوری ببینن خودشون بنده خدا.